سلام عرض میکنم خدمت یکایک شما عزیزان دلم. پوریا هستم و خیلی خوشحالم که بار دیگر در برابر دیدگان پرمهر و پرمحبت شما عزیزان دلم قرار دارم و امیدوارم که این ویدیو هم مثل ویدیوهای دیگه براتون بتونه مفید واقع بشه. موضوعی که امروز براتون انتخاب کردم انواع سردرد و توضیحات راجع به سردرد، درمانهای اون و مسائل از این قبیل هستش. قبل از اینکه بریم سراغ موضوع امروز باید بگم که هر هفته در این چنل ویدیوهایی با موضوعات پزشکی، سبک زندگی سالم، آشنایی با انواع بیماری‌ها و مواردی از این قبیل خواهیم داشت. بنابراین اگر این موضوعات میتونه بهتون کمک کننده باشه یا به اونها علاقه دارید، حتما چنل رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنار سابسکرایب رو در حالت آل قرار بدید که هیچ ویدیویی رو از دست ندید. اگر ویدیو رو دوست داشتید حتما اون رو لایک بکنید و من رو از نظرات ارزشمند خودتون در قسمت کامنت ها بی نصیب نگذارید. اما سردرد، ببینید سردرد بیشتر منشأ عصبی داره. بافت‌ها و ساختار احاطه کننده مغز با ملتهب و دردناک شدن باعث سردرد میشن و فرد مبتلا به سردرد رو از این طریق آزار میدن. جالبه بدونید که یک بافت نازک به اسم ضریع، جمجمه، استخوان‌ها، سینوس، چشم‌ها و گوش‌ها رو احاطه کرده و در صورتی که ملتهب و دردناک بشه در واقع عارضه سردرد رو برای شما به وجود میاره. به همین دلیل هم هستش که بیشتر سردردها با چشم درد، گوش درد و یا درد در جمجمه همراهه و خیلی ها فکر میکنن که در واقع مشکل از اون ناحیه است. نه، به این دلیل نیست. به این دلیله که یک بافت مشترک به نام ضریع دارن. وقتی شما دچار سردرد میشید به احتمال خیلی زیاد دچار چشم درد، گوش درد و درد در جمجمه هم خواهید شد. انواع سردرد چیست؟ ببینید سردرد با فعال شدن عصب‌های موجود در رگ‌های خونی، یه سری عصب‌های خاص به وجود میاد. اما چه عواملی باعث فعال شدن این عصب‌ها میشه؟ یکیش ژنتیک هستش، یعنی شما به صورت ارثی ممکنه سردرد رو از مادرتون یا پدرتون به ارث برده باشید. عامل وراثتی هم داره سردرد. عوامل محیطی مثل قرار گرفتن در معرض دود آلودگی، مواد شیمیایی، عطرها، مواد آلرژیزا باعث سردرد در برخی از افراد میشه. همچنین سر و صدای زیاد هم میتونه در برخی از افراد عارضه سردرد رو به وجود بیاره. تغییرات در الگوی خواب و الگوی غذا، مصرف بیش از حد دارو و یا تنش و اضطراب در برخی از افراد عامل به وجود آورنده سردرد در اونها هستش. بیماری‌هایی مثل عفونت‌ها، التهاب گوش میانی، التهاب گلو، التهاب سینوس‌ها، تب و تومورها علل دیگری برای سردرد هستش. و آسیب‌های فیزیکی در سوانح مختلف مثل تصادفات رانندگی و در واقع ضربه وارد شدن به سر یکی دیگر از عواملی هست که میتونه اون عصب‌های خاص رو در رگ‌های خونی سر فعال بکنه و باعث به وجود اومدن سردرد بشه. اما انواع سردردها رو خدمتتون میخوام معرفی بکنم، مهمترین ها و شایع ترین های اونها. اولینش که شایع ترین نوع سردردهای تنشی، افرادی که خیلی در برابر استرس و اضطراب قرار میگیرند به این نوع سردرد دچار میشن. دومین نوع از سردردهای میگرنی هستش که افراد زیادی این سردرد رو تجربه کردن و با اون آشنا هستن. نشانه های میگرن در کل سردرد، حالت تهوع و سرگیجه هستش. محل بروز درد در میگرن در یک طرف سر هستش که فرد مبتلا به میگرن معمولاً به نور و صدا حساس میشه و دوست داره بیشتر در جاهای کم صدا و تاریک باشه و معمولاً چشمهاشون رو افراد دارای میگرن به هم میفشارن. اما سردردهای سینوسی، وقتی پیشانی و شقیقه های شما درد میگیره، میتونه در اثر بروز التهاب و تورم در سینوس های شما باشه. آلرژن ها، در واقع چیزهایی که آلرژیزا هستن، میتونن عامل به وجود آورنده سردردهای سینوسی و التهاب سینوسی باشن. ویژگی این سردرد اینه که در اطراف چشم، گونه و بینی یک درد تپنده به وجود میاره، یعنی همراه با زغزغ تقریبا. داروهایی هم که برای درمانهای در واقع سینوس هستند
برای سردردهای سینوسی هم اثرگذار، مثل آنتی هیستامین ها، اسپری بینی آنتی بیوتیک ها و مسکن های مختلفی که برای انواع دیگر سردرد هم توصیه میشه. اما سردرد هیپیک یا سردرد قبل از خواب یک نوع از موارد نادر سردرد، یعنی کمتر به وجود میاد و اگر هم به وجود بیاد از دهه 50 زندگی به بعد به وجود میاد، یعنی بعد از 50 سالگی معمولا این نوع از سردرد در افراد به وجود میاد. سردردهای صبحگاهی، این نوع از سردرد معمولا به دلیل عواملی به وجود میاد که در میزان و کیفیت خواب تأثیر میگذارن. افرادی که الگوی منظمی برای خواب خودشون ندارن و خواب نامنظمی دارن معمولا به این نوع از سردرد در هنگام بیداری دچار میشن. سردرد در بارداری و سردرد در قاعدگی دو نوع دیگر از سردرد هستن که به دلیل تغییرات هورمونی که در بدن خانم‌ها ایجاد میشه میتونه با خودش یکی از عارضه هایی رو که بیاره سردرد هستش. سردرد پیشانی که در واقع وقتی در قسمت پیشانی و شقیقه ها دچار سردرد میشین، علتش هر چه که باشه باید هر چه سریعتر شناسایی و درمان بشه و این نوع از سردرد با اینکه خیلی شایعه و خیلی از افراد اون رو تجربه میکنند، اما اگر شدید بشه باید خیلی سریع به فکر درمان اون باشید. اما سردرد جنسی، سردرد در هنگام برقراری رابطه جنسی و یا قبل یا بعد از انزال، در واقع در بعضی از افراد شایع هستش که دلیلش تغییرات در فشار خون افراد در هنگام رابطه جنسی و یا بعد از انزال هستش. اگر علتهای زمینه‌ای نداشته باشه این سردرد خیلی مهم نیست و برطرف میشه. استفاده از دمنوش‌های گیاهی و طب سنتی در مورد این نوع از سردرد بسیار توصیه میشه و میتونه مؤثر باشه. و اما درمان‌های خانگی سردرد، استفاده از کمپرس آب سرد و گرم روی پیشانی و شقیقه ها میتونه باعث تسکین سردرد بشه. استفاده از داروهای بدون نسخه مثل استامینوفن برای رفع سردرد توصیه میشه. ماساژ دادن شقیقه ها میتونه درد سر رو آروم بکنه و در بعضی از افراد خیلی سریع این کار رو انجام میده. به یاد داشته باشید که الکل، کافئین و پنیر میتونه سردردهای میگرنی رو افزایش بده و حاد کنه. و همچنین استفاده از روغن‌های گیاهی مثل روغن اوکالیپتوس، روغن بابونه و روغن رزماری بسیار میتونه در درمان سردرد مفید باشه. این هم بود از خلاصه از انواع سردردها و روش درمان اونها. امیدوارم هر جا هستید همواره سالم و سلامت و به دور از انواع بیماری ها باشید. با ارزش‌ترین دارایی هر فرد سلامتیشه. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.